خطر در اتاق زیر شیروانی، آرگاس رفلکسوس، در رابطه با محیط زیست شهری. تهیه کننده پیا بوش و مرولدا مولر. ترجمه و گردآوری شرکت نانوفناوران پیشرو بهداشت تهران. انبوه جمعیت و کمبود جا برای مسکن در شهرهای بزرگ باعث شده روز به روز بر تعداد خانه‌های شهری افزوده بشه. خانه‌های بلند و شیک. زیر شیروانی این ساختمان‌ها محلی مناسب برای انواع کبوترها و جانداران دیگر است. محل دنج و تاریک و فراموش شده زیر شیروانی کبوترهای زیادی را به خود جذب می‌کند. محلی که مناسب پناه گرفتن و زاد و ولد کبوترهاست. زیر برخی شیروانی‌ها عملاً تبدیل به کبوترخانه‌ای می‌شود که کفترها دسته دسته می‌روند، برمیگردند، بلند می‌شوند و می‌نشینند. زیر شیروانی به دلیل فراهم کردن دمای مناسب مکانی ایدئال برای زندگی صدها هزار انگل پرندگان نیز هست. بعد از مدتی انگل‌های مخصوص کبوترها هم زیاد می‌شوند. کنه‌های آرگاس رفلکسوس یا کنه‌های کفتری در این محل تجمع و تکثیر پیدا کرده و زیاد می‌شوند. انگل‌های خونخواری که روزها در درز دیوار و چوب و غیره در زیر شیروانی پنهان می‌شوند و کسی متوجه وجود آنها نمیشه. مکانی مناسب برای پنهان شدن و ازدیاد جمعیت. درز و دروز کف شیروانی‌ها زیر فضولات کبوترها و چوب‌ها بهترین مکان برای زیستن و مخفی شدن این انگل‌ها هستند. کنه‌های ماده زیر فضولات کبوترها تخم گذاری می‌کنند بدون اینکه کسی حضور اونها را احساس کنه. وقتی این فضولات کنار زده میشه زیر اونها لاروا و نمف‌های کنه‌ها دیده میشه. آنها شب فعال هستند و برای خونخواری شبانه به سراغ قربانیان خود میروند. میزبان اصلی این کنه‌های کبوترها هستند و اینها در وهله اول سراغ لونه کبوترها رفته و به کفترها و جوجه هاشون حمله میکنند و از اونها خونخواری میکنند. مخصوصا جوجه هایی که تازه متولد شدن و توان جابجایی و تمیز کردن خودشون رو ندارن، آلوده به این انگل میشن. البته در مراحل بعدی آنها به سراغ میزبان‌های دیگر از جمله انسان هم میروند. وقتی که میزبان اصلی نباشد، آنها برای تغذیه و خونخواری به سراغ حیوانات دیگر میروند. کنه آرگاس رفلکسوس با قطعات دهانی خود پوست را پاره میکند و حدود 1 ساعت خونخواری میکند. این انگل‌ها فقط مختص زیر شیروانی نیستند. اینها در جنگل‌ها و محیط پیرامونی نیز به گستردگی پراکنده میشوند. این کنه‌ها هزاران سال است که از حیوانات خونخواری می‌کنند. علاوه بر کبوترها، حیوانات دیگر از جمله انسان نیز در منوی غذایی این کنه‌ها قرار دارند. هنگام استراحت کبوترها در قسمت‌های مختلف ساختمان، گاهن این قسمت‌ها به کنه آلوده می‌شوند، هرچند این راه اصلی انتقال نیست. اصلاً خوشایند نیست که از آپارتمان جدیدی که تازه خریده‌ایم کنه بیرون بیاد و از ما خونخواری کنه. در بیمارستان اسپانداو در برلین ایجاد واکنش‌های آلرژیک در برخی بیماران گزارش گردید. نشانه‌ها در ابتدا شبیه نیش زنبور بود. درد خفیف و خلط از نشانه‌های دیگر بود. گاه واکنش‌های آلرژیک شدیدتر می‌شدند و کل سیستم ایمنی بدن را درگیر می‌کردند. گاه علائم شبیه سرماخوردگی ایجاد می‌شد، بدون اینکه کسی متوجه عامل ایجاد کننده آنها باشه. برای فهمیدن عامل بیماری به بررسی و پیگیری بیماران در این آزمایشگاه پرداختند. برای تشخیص عامل آلرژیزا از تست پوستی زیاد حساسیت استفاده شد. این تست اگرچه ممکن است کمی دردناک باشند ولی بی خطر هستند. 1 قطره از ماده آلرژن را روی پوست قرار می‌دهند، سپس با لانست این قطره به زیر پوست وارد میشه. بعد از 48 ساعت کهیرها اندازه‌گیری میشوند. کهیرهای کوچک نادیده گرفته میشوند و منفی تلقی میشن. کهیرهای بزرگتر نشانه وجود آنتیبادی علیه آلرژن مورد نظر است.
اگر کسی به آلرژن خاصی حساس باشه، محل آن کهیرها مانند کهیر گزش پشه به وجود میاد. با اندازه‌گیری کهیرها تست‌های مثبت و منفی مشخص میشوند. آزمایش پوستی به وضوح عامل آلرژی را در بیماران مشخص کرد. عامل بیماری در زیر شیروانی‌ها بود. آنها در زمان گرسنگی در صورت پیدا کردن میزبان برای خونخواری به طبقات پایین خانه‌ها می‌آیند. دنبال قربانیانی برای خونخواری خود می‌گردند. آنها از تمام درز و دروس از جمله پنجره‌ها می‌توانند وارد خانه شوند. زمانی که شما مشغول کارهای خود هستید، آنها در خانه مخفی می‌شوند. آنها را می‌توان در گوشه‌های سقف جستجو کرد و پیدا نمود، اما محل ورود آنها به راحتی پیدا نمی‌شود. کنه‌ها شب هنگام وقتی شما به خواب می‌روید آرام از مخفیگاه‌های خود بیرون آمده و به سراغ شما می‌آیند. خونخواری آنها روی بدن حدود 1 ساعت طول می‌کشد. اغلب مردم خونخواری آنها را متوجه نمی‌شوند. آنها با خیال راحت خونخواری کرده و برمیگردند. بیشتر مردم راه ورود آنها و علت آلوده شدن خونه‌هاشون به این کنه‌ها را نمی‌دونند. از بین بردن آنها بدون استفاده از سمپاشی واقعا مشکل هست. مخصوصا وقتی که شیوع پیدا می‌کنند. آنها در جاهای آسیب دیده دیوار و درز وسایل چوبی و غیره مخفی می‌شوند. همچنین اطراف سقف‌ها می‌شود آنها را پیدا کرد. برای مبارزه با از بین بردن آنها نیاز به سمپاشی مکان‌های اختصاصی با سم‌های مناسب توسط افراد آموزش دیده است. یک روش جدید استفاده از هوای گرم است. دستگاهی که هوا را تا 180 درجه گرم می‌کند. با این دما هیچ کنه‌ای نمی‌تونه جان سالم به در ببره، اما فعلا این روش گرانتر از مبارزه سنتی است و استفاده از این روش در منازل فعلا امکان پذیر نیست. می‌توان انتظار داشت که در آینده بتوان از این روش استفاده کرد. گردآوری کننده شرکت سمپاشی و کنترل آفات نانوفناوران پیشرو بهداشت تهران. شرکت کنترل آفات نانوفناوران پیشرو بهداشت تهران با بهره‌گیری از متخصصین مجرب حشره‌شناسی و سم‌شناسی و تجهیزات بهسازی حرفه‌ای موفق‌ترین شرکت در زمینه کنترل کنه‌ها در تهران به شمار می‌رود.